یه لحظه وایسا. رد نکنه. هرچی میپرسم و فقط با نه جواب بده. آماده ای؟ احساس خستگی میکنی؟ فکر میکنی دیگه نمیتونی ادامه بدی؟ داری به تسلیم شدن فکر میکنی؟ فکر کردی کسی پشتت نیست؟ میخوای که دست بکشی؟ حالا اینو یادت باشه، تو از همون اول برای قوی بودن ساخته شدی. هیچ وقت نذار افکار منفی جلوتو بگیرن. میدونی چرا؟ چون تو خیلی قوی‌تر از چیزی هستی که فکر میکنی. این راه برای توه و فقط تو میتونی به انتهاش برسی. هر وقت حس کردی کمه، بدون که داری به چیزی بزرگ نزدیک میشی. یه چیزی بهت افتخار میکنم. یادت نره دنیا با آدمان مثل تو نیاز داره.